به نام خداوند بخشنده مهربان. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بیننده عزیز گرامی، برنامه نامه ها از ناحیه ها به اصلاح نیت شماره 365 را امروز تقدیم می نماییم. در نوشتن نامه ها و انتشار این برنامه ما را همراهی نمایید، لایک های جانبداری خود را گذارید تا اینکه همه ملت از آنچه در کشور می گذرد آگاه گردند. این برنامه عبارت است از نامه های دیوشتیچ، وحدت، بابا جان غفوروف، دوشنبه و برلین. در نامه دیوشتیچ از سردار شعبه کارهای داخلی این ناحیه شکایت شده است که ملیسا خانه را به مکان عیش و عشرت خود تبدیل کرده است. یک نفر از دره رامید یعنی وحدت نامه فرستاده از تصرف این دره و مکانهای خوشباد و هوای استراحت باب آن از طرف عائله رحمانوف نوشته است. مؤلف میگوید که نامه‌اش را بعد تماشای سیمیکا نیوز آخر نوشته است. مؤلف نامه آمده از ناحیه غفوروف درباره زیاد و برزیاد حساب کردن شاچک‌های بیلینگی نوشته است. این مؤلف هم در تقویت یک مطلب چند روزی پیش اصلاح نامه‌اش را روان کرده است. از دوشنبه درباره مشکلات مشتری‌های بانک دوشنبه سیتی اوستا گروپ رستم امامعلی نوشتند. نویسنده نامه از مردم دعوت کرده است که من بعد همکاری با این بانک را ختم کنند و دلیل آورده است که از حساب مشتری ها مبلغ ناپدید شده ایستاده است. در نامه آمده از برلین باشد درباره ایجاد مشکلات صنعی از طرف سامان ایر حسن اسدالله زاده شکایت شده است. نیز درباره آن سخن می رود که چگونه جوانها قبل از آمدن به وطن ریش خود را در حمام فرودگاه می تراشند. بله، نامه اولی ما از دیوشتیچ. السلام علیکم برادر عزیز، محمد اقبال صدرالدین از ناحیه دیوشتیچ سابق قانچی این نامه را برای شما ارسال می نمایم. می خواهم به شما نسبت سردار شعبه وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان در ناحیه دیوشتیچ احمدزاده قابل شهرت معلومات پیشنهاد نمایم. معلوم است که احمدزاده قابل به وظیفه سردار شعبه از طرف رهبریت وزارت کارهای داخلی تعیین کرده شده است. این نفر بعدی به وظیفه آمدنش تغییرات در میلیسیای ناحیه را سر کرد. احمدزاده قابل زاده شهر خوجند می باشد و یک انسان هوا بلند و دغل گفتار است. وی در شعبه به فروش وظیفه ها سر کرد. به وظیفه سردار شعبچه ها آدمان به خود نزدیک را آورد. گویا رتاتسیا را در بین هیئت شخصی جای نموده مبلغ پولی را از هیئت شخصی ستاندن گرفت. بسیار شخصی چشم گرسنه می باشد. معلوم گردید که چنین اصول کار را این سردار از پدرش آموخته بوده است. پدرش نیز به یگان وظیفه نو رود به بهانه رتاتسیا مبلغ به وظیفه داده‌اش را از بین هیئت شخصی می برآورده است. پدرش انورزاده شهرت عین حال سردار شعبه میلیسیا در شهر اصفهان می باشد، ولی بعداً فهمیدیم که وی پدرش نبوده است بلکه پدراندرش بوده است و مادر احمدزاده قابل از شوهرش جدا شده به انورزاده شهرت عائله برپا نموده بوده است و احمدزاده قابل از نامناسب پدر خودش برآمده به نامناسب پدراندرش گذشته است. او را پدر می گفته است. عجب، این چطور دنیا شد که مردی بیگانه را پدر گویی و از نامناسب پدر اصلیت دست کشی و با نامناسب پدر اندرت گذری. خب، اول اینکه شخصی که این کار میکند بداند که شخصی که از نام پدرش این کار کند طبق حدیثی صحیح او ملعون است، یعنی لعنت کرده الله است. برای چی؟ به خاطر که امکان ندارد که انسان از نام پدر از نسب یعنی که خودش فرزند دیگه کرد بدانه. به همون خاطر از این مسئله خوب باید که ملت و مردم آگاه باشند که هیچ وقت نباید که از نام پدرت این کار کنی. پدرت هر کسی هست نیست، تو حقوق این کار کردن از او نداری، چرا اون پدری توست. باور کنید این خیلی بدبختی است. از معلومات های گرفته امان احمدزاده قابل در حجره کاریش مشروبات اسپریتی استعمال و با دختران نابالغ علاقه جنسی میکند، اما از حال و هوای عائله خودش بیخبر است که وقت این در دیوشتیچ مشغول عیش و عشرت است. در شهر خوجند با دوستانش عیش و عشرت دارد. بیهوده نمیگویند که در کس را گفتی در تو را نیست به شطه میزنند. خب بعضی معلومات ها روی کردگی است ولی خب دیگر اونا ما ذکر نمیکنیم. انگشت مکن رنجه و در گفتن کس تا کس نکند رنجه و در گفتنت مشت. چند معلوماتی جالب از خانوادهش رسیده است که خوب دیگر
چون که گفتیم آن را میگذاریم به نامه‌های بعدی. میگویند که احمدزاده قابل در وقتش باید سردار شعبه میلیسیای شهر خوجند میشده است و مبلغ کلان هم داده بوده است، اما پولش را گرفته به ناحیه دیوشتیچ میمونند. عین حال قابل احمدزاده با وظیفه سردار شعبه میلیسیای 2 در شهر خوجند تلاش کرده ایستاده بوده است. طبق معلومات‌های رسیده به این وظیفه پسر گنرال مایور ابراهیم زاده ناظم، معاون وزیر کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان ناظم زاده اهل‌دین نیز زده ایستاده بوده است. احمدزاده قابل می‌خواسته است که ناظم زاده اهل‌دین آنجا را نگیرد، چون که با هم خصومت داشتند. در وقتش ابراهیم زاده ناظم با مادر احمدزاده قابل خب دیگر شپیلی ویلی داشته است، یعنی معشوقش بوده است. ای کاش که از مکانی ما میرفت و صاف میشدیم. ما پدراندر احمدزاده قابل سردار شبکده دیوشتیچ، انورزاده شهرت سردار شبکده اسفره یک میباشد. خب دیگر بله، اکنون میگذاریم نامه رسیده از وحدت. السلام علیکم برادر محمد اقبال. برنامه خوبی سیمیکا نیوز شماره 29 رو کیف کرده تماشا کردیم. در دره زیبا منظری رامید و حوضهای ماهی و کانی نو کشف شده طلا در این منطقه کوهستانی گفتید که چگونه با مصرف میلیون ها دلار بیوجت این همه بایگری ها را رحمانوف با زن و دختر و بچهش تحفه میکند. برادر، حالا شما چیزی نگفته اید. این عائله در دره رامید همه چیز را از آن خود کرد گویم خطا نمی شود و در این باره برنامه های آینده خواهیم نوشت. اما حالا چند چیز دیگر را می گویم. چند سال پیش با یک موسفید در یک جا شیشتیم. آن وقتها برای راغون سهمیه جمع می کردند. موسفید را گفتیم بابا راغون ساز می شود و سویت هایمون 24 ساعته می شوند و از رنج و عذاب بی‌برقی و تاریکی خلاص می شیم. او خندید و گفت بچم اگر 100 تا راغون ساز شود سویت مردم تاجیکستان نمی بینه. گفت این اولاد حرام سخت از اسلام می ترسه و من خوف از آن دارم که مسجد را حجاب نگیرن سازه. من به این گپی وی خندیده بودم که ای چی میگی؟ گفت بچم تا اینکه ما و شما مردم تاجیکستان سرجم نباشیم اینا لوبای کارا میکنن. اگر 97% تاجیکستان که کوهیه همش طلا باشه این عائله سر نمیکنه، با ای مردم تاجیکستان میخرن. گفت این اولاد حرام ایمان نداره، از کسی ترس که او از الله نمیترسه، بترس از کسی که نترسد از خدا. موسفید گفت برای به قدرت رسیدن چند قخون مردم تاجیکستان ریزان تو ای در قدرت هستی با میریزانه. ای مردم عزیز و مهربان تاجیکستان، بیایید به گفت الله وظیفه ایمانداری را اجرا کنیم. در پیشگاه خداوند چی جواب میدهیم؟ من ملتچی نیستم، ولی به خدا قسم چیم از بیناموس مردن با ناموس مرم آن خوب است. این رحمان و اولاد وی به هیچ کس رحم نکرده بود و نمیکند. تا آنجای از دوستانم شنیدم آن گورستانی که در دوشنبه خیزانده ایستادند در آنجا دام می شده است. در عید قربان همین سال نشسته بودیم. یک امنیتی کارمند اس یتیمov گفت اینها حالا سیر نمیکنند، فکر مردم را میبینند. مردم تاجیکستان نخیزد باز از این بدتر میشوند. اوجه خیلی زمین ها را فروختند. توبه حتی امنیتی ها بیزار شدگیان این اولاد. درجه مرده های آدم ها را کندند. امنیتی ها با صاحبانشون تاکید کردند که در یگان جا گپ میزنی در جای همین مرده خواب میرای با اولاد. سپوریش های بالا های بالا کی است؟ حالا همین اولاد است، دیگر کی است در بالا آخی؟ گفت پول دهی این اولاد کثیف زنش میتیه درجه هیکل سامونی را میکنن میتیاند. گفت به اینها گفت پول ده تمام دین اسلام ملا مسجد قبرستان و مردم هیچ ارزش ندارد. عبدالله رسولخک پیشوای ملت گفته گشته است. همین امنیتی درباره پیریخا گفت و گفت که عبدالله رسولخک گفته است که با شرافت پیشوا 30-40 سال دیگر پیریخا میستند. این امنیتی ها بعدی رفتن رسولخک بین خودشون خندیدن، گفتند که این رسولخک قطعی پیشوا علم جادوگری را میدونستیان یا خلادیلنیک بردیان در پیریخای تاجیکستان موندگیان. با خدا قسم یک خانه آدم فقط خندیدن، لیکن نمازش را همراهمون عبدالله خان پیشین بود پیش در آمد. در نماز همه کسا در حق این اولاد حرام با دعای بد کردیم. قسم خورد که ما ای دیدار ای اولاد حرام بیزارم. میگوید که 70% ترمای تاجیکستان بیگناه های. ستیه 307. مردم محله حیات نو را خزانده ایستادند. آنجا دام برداشتند. یک نفر که در جای اسمت دولیک در ایرپورت رئیس شد همان دام ها را می بردارد گفت، یعنی زین الله شریف زاده را گفت.
در این حکومت ترکستان یگان نهاد و ساختاری با ایمان نیست. با قچه اس مخوف، دستگاه، گیاها، بیمارستانها، لیسخا، صدیق، مکتب، پروکراتورا، بانکها، بازارها، دامسازها همش در خدمت همین عائله اند. نشانی که عدل تنگایی یک دختر از اینا کرده بود که در این باره رادیو آزادی گفت، اما وای پول را داد و وظیفه بلند رفت. هم شهری رحمان و پیدنغره بود. اما اینها باید بدانند که در پیش الله جواب میدهند. این اولاد کثافت و مقاماتش بالای مردم به حد ظلم کرده ایستادند. در همان کان طلایی که در رامید و فرزانه دختر کنجگیش توفه کرد، در آنجا باز کانی آهک، البستر، یک معدن دیگر که برای الکترومبیل استفاده می شود آنها هم بودند. فایده این کانها با مردم تاجیکستان نبود و نمی شود. مردم تاجیکستان فکر میکنند که تولکا دوشنبه در عذابه. ما در قشلاق راحت داریم. نه به خدا قسم که همه جای تاجیکستان در عذابه. در تاجیکستان فقط همین عائله کثافت تمام بایگری و ثروت‌های زیرزمینی را صاحب شدگی‌اند. خوب الحمدلله که از رامید هم دیده ایستاده که نوشته ایستادن. نامه دیگری ما از باباجان غفور. سلام علیکم برادر محمد اقبال. از ناحیه باباجان غفور براتون می نویسم. آنچه را که می خواستم بنویسم، یک رفیق در فیسبوک و خود شما با طور مفصل با دلیل های این کار ناپذیر در مطلب بیلینگ یا غارت رستم امام علی شاه شکایت که حتی خانه خالی را قرضدار میکند، از 3 می سال 2026 نوشتید که برایتان 100 بار تشکر میگویم، چون که درد دل تمام مردم تاجیکستان را نوشتید. من از ناحیه غفور و جماعت خیستیورز خیستقوز از کوچه صنعت می نویسم. در کوچه ما مبلغ قوای برق را پول نقد میگیرند. گپ درباره اون می رود که به ما پیشتر رقمی کد غیر نقدی را داده بودند. چند مرتبه پول گذراندیم، اما حالا گفته ایستادند که پول نگذشت. چیزی دیگر این است که سویتوای ما نظارتچی قوای برق پول را از قوای استفاده شده زیاد میگیرد. مناسبتش هم دغلانه است. ما 25 عائله برای بهتر گردیدن تامینات قوای برق ترانسفورماتور خریدیم، لیکن فصل زمستان در خانه ما قوای برق تez کنده میشد. همسایه ها میگویند که روبیلنی که 3 خانواده قوای کم دارد. آیا همین مسئله ها حل خود را میافته باشند؟ اما یک نفر آگاه از این مسئله گفت که در 3 خط سیم به هر یک سیم آن باید 8 نفر پیوست شود که آن وقت برابری می شود. زیاد گرفتن پول برق چی سری دارد که بدتر معلوم می شود. مثلا وقتی ناظر برق عوض می شود می بیند که قرض شما زیاد مانده است. از سبب دائم زیاد گرفتن دیگر شما حساب و کتاب هم کرده نمی توانید که اصلا چی قدر کار کرده است برق آن حساب کنه که برقی. برادر محمد اقبال، وضع حال ما انا همین طور است. خوب، نامه دیگری ما از دوشنبه. سلام علیکم برادر محمد اقبال صدردین. راستی گپ میخواستم یک کمی پیشتر بنویسم، چون که این بانک دوشنبه سیتی مردم را به حد پرابلم کرده ایستاده است. به نظرم این بانک گرچه که رستم مفلس شده است، مردم سرگردان، بانکمات ها خالی، باز از 5000 سومانی پرسنت موندند. باز این گونه پرابلم ها پیدا کرده از دوشنبه سیتی. یک مشتری این بانک آشکارا در شبکه‌های اجتماعی سخنرانی کرده گفته ایستاده است که دیگر با این بانک همکاری نکنید. سلام علیکم برادرای عزیز. یک چیزا به سمتون رسوندنیم که در همین دوشنبه سیتی برادرای عزیز مبلغ کلان نمونین. التماس ما برای فایده خودتون میگم، اینا امر شاو طرف ازبکستان وزلامت کردن 5350 سومون اینا ازبکستان перевод کردن. برادرای عزیز سومی کلان نمونین در دوشنبه سیتی که هم خیلی پرابلم شده است. بتونه вообще دیگه دوشنبه سیتی استفاده نبرین. همین دیگر برادرها در روان کنین که همین سومشون بگیرن سری وقت سومشون گم نشوه. دوشنبه سیتی فکر میکنم که بانکرات شدگیه. از شما خواهش میکنم که با مردم برسانید که از استفاده این بانک پاکیزه دست کشند، چون که با فریب و غارت مردم گذشتگی است. برادر عزیز، یک چیز را به سمعتان رساندنی هم که در دوشنبه سیتی مبلغ کلان نمونید. من برای فایده خودتان میگویم، اعضانی مرا شب طرف ازبکستان وزلامت کردن. 5350 سومانی هم را ازبکستان перевод کردگیان. برادرهای عزیز، سومی کلان نمونین در دوشنبه سیتی که انا همین خیل پرابلم شده ایستاده است.
اگر توانید واپشه دیگر دوشنبه سیتی استفاده نبرید. همین گپ ما را با دیگر برادرها هم روان کنید که سومهایشان را از این بانک سری وقت بگیرند تا سومهایشان گم نشود. یک نفر دیگر میگوید که 70,000 سومانیش را در این بانک دزدیدگی‌اند. عجب است که غارت بودجه کشور، غارت مردم با بهانه تعمیر مکتب‌ها و غیره کم بود که اکنون از کارت‌های مردم غارت کردن را شروع کردند. عائله گرسنه از کارت‌های دوشنبه سیتی دست کشید. پول‌هایتان در بانک دوشنبه سیتی امنیت ندارد. این بانک رستم امامعلی است. احتیاط شوید مردم. خب واقعا هم این چیزی است که مردم واقعیت رو می‌نویسد. کجای این نامه‌ها دروغند؟ بعد میگه شمختون می‌نویسه. اینا رو ما باور کنید اگر این چاپلوسای رحمانوف هر چی دلیلشون بیاره میبینه خودش همینه، ولی بازم این کار میکنه. انا میره میگن بدبختی. نامه آخر این برنامه از برلین است. سلام علیکم برادر محمد اقبال، یعنی از آلمان نوشتن. سلام علیکم برادر محمد اقبال، این نامه را از شهر برلین میفرستم. این نوشته من در اساس نوشته ها در شبکه‌های اجتماعی از جمله فیسبوک است. طبق نوشته ها اخیراً یک شرکت هواپیمایی ترکی پیدا شد که با نرخ دسترس و ارزان از اروپا به تاجیکستان و برعکس مسافرها را میبرد. با نامی پگاسوس میگویند که در بوکینگ بلیت را خریدند. این شرکت با احتمال زیاد بیزنس این عائله کثافت را زد یا چیکار کرد که این عائله کنکورنسیا را بوی ندیم گفته پمیخش داد. از روی معلومات ها این کار را حسن اسدالله زاده در عروسی گردن بلانگزی توسط زین الله صاحبوف رئیس فرودگاه دوشنبه کردگی و با این شرکت اتکاز دادگی. مردم مسافر مجبور شدند با سامان ایر به معنی و با نرخ دبی یعنی تیکت بلیت بخرند. در حقیقت مردم درست مشاهده کردند و میگویند که اینا سرشوی ندارند. قوم یعجوج و معجوج مهاجران اروپا و آلمان را روز ندادند. این لعنتی ها یگان کس خود نمیتیند. از آلمان یک قرقیز آشنایم توده عبرت نپرید 500 یورو در تابستان. اما این سامان ایر که یگان چی ندارد، داش رنگ ترکیش ایرلاینز یگان تلویزیون یگان خوراکای نرمالی نداره، ولی نرخش در آسمان. برای یک آدم توده عبرت نه 9-10 هزار سومانی، حتی زیاد. باز در ایول اوگوست ممکن است تا 15-16 هزار سومانی شو نرخ بلیت. اینجا نوشته های چند نفر را از فیسبوک میآورم. نفری کاربر با نام سمیسل ژیزن نوشته است که ای مردم تاجیک، از 50-90 یورو میگریزیم از شرکت هایی که یگان اعتبار ندارند چیپته میخریم و تکرار به تکرار به همین خیل مشکلی ها دچار میشویم. کمتر قیمتتر خریم و با دیل پر پرواز کنیم. ما هر روز به وطن پرواز نمیکنیم. آخر 1-2 بار در سال نخواد که 50-90 یورو از جان عزیزتر شده باشه. اگه گویا که مردم به شکل دعوت داره که چی نکنه، مثلا از شرکت های دیگه نخره و از همین سامان ایر بخره که همین خیلی ده مقصد. آخه بلیت همون قدر ده اصل خودش، ولی این سامان ایر حسن شکمبه سر نکرد، شکمش بکفه خدا با 90 کودکش که همین مردم با همین حالت آورد. اما نفر دیگر نوشته است که سعید و دلشاده گفته هایتون رو دستگیری میکنم. نه کم از 500 یورو برای یک نفر صرف کردیم. ماه مارس 2026. حالا آنکه ما عائلوی پرواز کردیم. سامان ایر تماما نمیارزد برای چیپته 423 یوروش، نه از طرف قیمتی نرخ چیپتهش و نه از جانب خدمت رسانیش. برای همین بیشتر آدمان طریق دیگر هواپیماها با وطن و از وطن مثلا طریق ازبکستان پرواز دارند، چون که چیپته یعنی بلیت 211 یورو قیمت داشت، یعنی شرق قنات. برادر محمد اقبال، چند روزی پیش این سفیر لعنت کرده رحمانوف در آلمان امامدین ستاری شهری آسنابریوکی رفته است. همه بچه‌های ریشدار در دولتی دموکراتی از ترس ریشاشون قاق تراشیدند که با سفیر جنگشون نکنه. همه در حالشون خندیده ایستادند. برادر عزیز، یک بار ایرپورت میونخن روید، حال بیچاره ها را در ایرپورت بینید که چی گونه با وطن بهشت روی زمین رفته ایستادند. در حمام های این فرودگاه همه تاجیکا ایترس ریشاشون با خف و به یگان کرم قاق تراشیده ایستادند. باز میگویند خوبش تاجیکی گپ نزنید که آب روی نبودگیمون میریزد. خوب دیگر که همین طرحه وقتی که
رحمانوف پیشوا گفته نه ترشاتون هم متروشه و حجابای زناتون هم میگیرین میره و همین از دیگه وضعیت. باید این ملت بفهمه که رحمانوف کی است و چگونه دولت براتون تشکیل کرده است. خب بیننده عزیز گرامی، این بود برنامه 365 ما. امیدواریم که انشاءالله برنامه‌های دیگری ما که انشاءالله یک به یک تقدیمتان میگردد همین خیل میبینید. در گذاشتن لایک ها و انتشار این برنامه ما را همراهی نمایید. با شما بود محمد اقبال صدرالدین. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته.